сураи анбиё пайғамбарон дар Макка нозил шуд ва 112 оят дорад. бисмиллаҳир роҳманир роҳим. ба номи худои бахшояндаи меҳрубон. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ба мардум ҳангоми ҳисобашон наздик шуд ва онҳо дар ғафлат рӯ гардонанд. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. ҳеҷ панди нави падид оварда аз ҷониби парвардигорашон ба онҳо намеояд магар он ки онро бозикунон бишнаванд. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. дар ҳоле ки дилҳояшон ғофил шудааст ин золимон пинҳон роз гуфтанд ки ин шахс ба ҷуз одамие монанди шумо касе нест. оё шумо сеҳрро дидаву дониста қабул мекунед? قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. пайғамбар гуфт: парвардигори ман ҳар суханеро ки дар осмону замин бошад медонад ва ӯ шунавои доно аст. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. балки гуфтанд: ин қуръон хобҳои парешон аст. балки гӯянд: онро аз худ барбаста аст. балки гӯянд: ӯ шоир аст. пас бояд ки нишонае пеши мо биёрад чунон ки нахустиниён бо он фиристода шуданд. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. پیش از آنها هیچ دهی که آن را نابود کردیم ایمان نآورده بود. آیا آنها ایمان خواهند آورد؟ وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. و پیش از تو بجز مردانی که با آنها وحی میفرستادیم کسی را نفرستادیم. اگر شما نمیدانید پس از اهل کتاب بپرسید. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. پیغمبران را کالبد نساختیم که طعام نخورند و آنها جاویدانه هم نبودند. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. سپس وعده را در حق آنها راست کردیم و آنها را و هر کی را خواستیم برهانیدیم و از حد گذرندگان را هلاک کردیم. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
به درستی به سوی شما کتاب فرو فرستادیم که در آن پند شما هست. آیا به عقل در نمیابید؟ وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. و بسیار دهه ها را که اهل آنها ستمگر بودند در هم شکستیم و بعد آنها گروه دیگر را از نو پیدا ساختیم. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. پس چون عذاب ما را دیدند ناگهان آنها از آنجا می گریختند. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. گفتم مگریزید و به سوی مکانی که در آن به شما آسودگی داده شد و به سوی خانه های خویش بروید تا بود که پرسیده شود. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. گفتند ای وای بر ما، همانا ما ستمگر بودیم. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. پس همیشه گفتارشان این بود تا وقتی که آنها را مثل کشتی درویده شده پژمرده گردانیدیم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. و ما آسمان و زمین و آنچه را که در میان آنها است به بازی نآفریدیم. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. اگر می خواستیم که به بازی بگیریم همانا آن را از نزد خویش می خواستیم اگر انجام دهنده این کار می بودیم. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. بلکه حق را بر باطل می افکنیم پس سر آن را می شکند و ناگهان آن باطل نابود می شود و وای بر شما از آنچه بیان می کنید. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. و هر که در آسمان ها و زمین است از آن اوست و آنان که نزد اویند از عبادت او سرکشی نمی کنند و مانده نمی شوند. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. شب و روز تسبیح می گویند سستی نمی نمایند. ام اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. آیا از زمین این چونین خدایان گرفتند که آنها را باز برانگیزانند؟ لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. اگر در آسمان ها و زمین خدایان چند غیر خدا می بودند همانا هر دو تباه می گشتند.
پاکی خدا پروردگار عرش را است از آنچه صفت می کنند. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. الله از آنچه می کند پرسیده نمی شود و آنها پرسیده می شوند. ام اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. آیا بجز خدا خدایان گرفتند؟ بگو دلیل خود را بیارید. این کتاب آنهایی است که با منند و این کتاب آنهایی است که پیش از من بودند بلکه اکثرشان حق را نمیدانند پس آنها روی گردانند. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. و ما پیش از تو هیچ پیغمبر نفرستادیم مگر آن که به سوی او وحی می فرستادیم که غیر من هیچ خدای برحق نیست پس مرا پرستش کنید. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مکرمون. و گفتند پروردگار رحمان فرزند گرفته است پاکی او را است بلکه آنها بندگان گرامی اند. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. به هیچ سخن بر خدا پیش دستی نمی کنند و آنها به فرمان وی کار می کنند. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. خدا آنچه را می داند که پیش رویشان است و آنچه را که پس پشتشان است و شفاعت نمی کنند مگر برای کسی که خدا از او خوشنود شده است و آنها از ترس پروردگار بیمناکند. و من یقل منهم اینی اله من دونه فذلك نجزیه جهنم كذلك نجزی الظالمین. و از آنها هر کی بگوید من به جز او خدایم به او دوزخ را سزا می دهم همچنین به ستمگران سزا می دهم. اولم یر الذین كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون. آیا کافران ندیدند که آسمان ها و زمین بسته بودند پس آنها را وا کردیم و هر چیزی زنده را از آب پیدا کردیم آیا ایمان نمی آورند؟ وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. و در زمین کوه‌ها پیدا کردیم تا مبادا آنها را زمین بجنباند و در آنجا راه‌های گشاده پیدا کردیم تا بود که آنها راه یابند.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون و آسمان را سقف نگه داشته ساختیم و آنها از نشانه های آسمانی روی گرداندند. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون و او آن خدای است که شب و روز و آفتاب و ماه را آفرید، هر یک از ستاره ها در آسمان شنا می کنند. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون و پیش از تو به هیچ آدمی همیشه بودن را ندادیم. آیا اگر تو بمیری آنها همیشه باشند؟ كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون هر نفس چشنده مرگ است و شما را به طریق امتحان به سختی و آسودگی گرفتار می کنیم و به سوی ما بازگردانیده می شود. وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ وَهُمْ بِذِكْرِ الرَّحْمَنِ هُمْ كَافِرُونَ و چون کافران تو را ببینند جز به تمسخر تو را نمی گیرند. می گویند آیا این آن شخص است که خدایان ما را به بدی یاد می کند و آنها یاد خدای رحمان را منکرند. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون آدمی از شتاب آفریده شد، نشانه های خویش را به شما خواهم نمایاند، پس از من به شتاب مخواهید. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين و می گویند اگر راستگو هستید این وعده کی باشد؟ لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون اگر کافران صورت حال آن وقت را بدانند که آتش را از روی خویش و از پشت خویش باز داشته نتوانند و آنها نصرت داده نشوند. بل تأتیهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون بلکه قیامت ناگهان به آنها بیاید، پس آنها را حیران گرداند و آن را دفع کرده نتوانند و آنها مهلت داده نشوند. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون و همانا پیش از تو به پیغمبران تمسخر کرده شد، پس عذاب آنچه به آن از پیغمبران استهزا می‌کردند خود کسانی را فرا گرفت که تمسخر کردند. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون بگو
که شما را شب و روز از عقوبت خدای رحمان نگهبانی میکند، بلکه آنها از یاد پروردگار خیش روی گردانند. ام لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. آیا آنها را بجز ما خدایانی هستند که آنها را نگاه می دارند، حال آنکه خود را یاری داده نمی توانند و نه آنها از عقوبت ما محفوظ بمانند؟ بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. بلکه آنها و پدرانشان را بهره‌مند ساخته‌ایم تا وقتی مدت عمر بر آنها دراز شد. آیا نمی بینند که ما زمین کفر را در گرفت میکنیم و از جانبهای آن میکاهیم؟ آیا آنها غلبه کننده اند؟ قل انما انذركم بالوحی ولا يسمع الصم الدعاء اذا ما ينذرون. بگو جز این نیست که شما را با مضمون وحی می ترسانم و کاران چون ترسانیده می شوند آواز خواندن را نمی شنوند. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. و اگر اندکی از عذاب پروردگاری تو به آنها رسد همانا میگویند ای وای بر ما، به درستی که ما ستمگار بودیم. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. و ترازوهای عدل را روز قیامت در میان نهم، پس بر هیچ کس در هیچ چیز ستم کرده نشود. و اگر عمل همسنگ دانه سپندان باشد آن را حاضر کنیم و ما حساب کننده بسیم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. و به درستی که به موسی و هارون کتاب جدا کننده و روشن و پند برای پرهیزگاران دادیم. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. کسانی که از پروردگار خیش غایبانه می ترسند و آنها از قیامت بیمناکند. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. و این قرآن پند با برکت است که آن را فرو فرستادیم. آیا شما به آن منکر هستید؟
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. و همانا ما پیش از این به ابراهیم راهیابی مناسبش را دادیم و به احوال او دانا بودیم. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. چون به پدر خود و قوم خود گفت این پیکره ها چیست که شما بر پرستش آن گرد می آید؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدین. گفتند پدران خود را پرستنده آنها یافتیم. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. گفت همانا شما و پدران شما در گمراهی آشکار بوده اید. قالوا أجئتنا بالحق ام انت من اللاعبین. گفتند آیا به ما سخن راست را آوردی یا تو از بازیگران هستی؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. گفت بلکه پروردگار شما خداوندی آسمان ها و زمین است، آن که اینها را آفرید و من بر این سخن از گواهان هستم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. و به خدا قسم بعد از آن که پشت داده روی بگرداندید البته این بتان شما را تدبیر کنم. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. پس آنها را ریزه ریزه کرد مگر از آنها بتی بزرگ را تا بود که آنها به سوی او باز کردند. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمین. گفتند کی این کار را به خدایان ما کرده است؟ همانا وی از ستمگران است. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. گفتند از جوانی که او را ابراهیم گویند شنیدیم که ذکر بتان میکرد. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. گفتند او را به حضور چشم مردم بیارید تا بود که آنها گواهی دهند. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. گفتند ای ابراهیم آیا تو این کار را با خدایان ما کردی؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. گفت بلکه آن را این بت بزرگشان کرده است، پس اگر سخن میگویند از بتان سؤال کنید. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
پس خود بازگشتند و گفتند به درستی که شما ستمگرید. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. پس بر سرهای خیش نگونسار شدند. همانا تو میدانی که آنها سخن نمیگویند. قال افتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. گفت آیا بجز خدا چیزی را عبادت میکنید که به شما هیچ نفع نمیرساند و شما را زیان نمیکند؟ اف لكم ولما تعبدون من دون الله افلا تعقلون. اف بر شما و بر آنچه شما بجز خدا میپرستید، آیا به عقل در نمیابید؟ قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. با یکدیگر گفتند او را بسوزانید و اگر کار کردنی هستید خدایان خود را نصرت دهید. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. گفتم ای آتش بر ابراهیم سرد و با سلامت باش. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. و با او فریب کردن خواستند، پس آنها را زیانکارتر ساختم. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. و ابراهیم و لوط را به سوی زمین برهانیدم که در آن برای عالمیان برکت نهادم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. و به او اسحاق را و نبیره چون یعقوب را عطا کردم و هر یکی را نکوکار ساختم. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. و آنها را پیشوا گردانیدم که به فرمان ما راه می نمودند و به سوی آنها نیکویی ها کردند و بر پا داشتن نماز و دادن زکات را وحی فرستادیم و عبادت کنندگان ما بودند. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. و به لوط حکمت و علم دادم و او را از دهی که اهل آن کارهای ناپاک میکردند برهانیدم به درستی که آنها قوم بد و گناهگار بودند. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. و او را به رحمت خویش درآوردم، همانا وی از شایستگان بود. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. و نوح را یاد کن
چون پیش از این ندا کرد. پس دعای او را قبول کردیم و او و کسانی او را از اندوه بزرگ رها کردیم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. و او را بر قوم نصرت دادیم که آیاتهای ما را دروغ شماریدند، به درستی که آنها گروه بد بودند. پس همه آنها را یک جا غرق کردیم. و داود و سلیمان اذ یحکمان فی الحرث اذ نفشت فیه غنم القوم و كنا لحکمهم شاهدین. و داود و سلیمان را یاد کن چون در باب زراعت حکم کردند که در آن به وقت شب گوسفندان گروه چرا کردند و ما بر حکم آنها حاضر بودیم. ففهمناها سلیمان و کلا آتینا حکما و علما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. پس طریق حکم کردن خصومت را به سلیمان فهمانیدیم و به هر یک حکمت و دانش داده بودیم و به داود کوهها را مسخر گردانیدیم و مرغان را نیز مسخر کردیم که با او تسبیح می گفتند و ما انجام دهنده این کار بودیم. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. و با او ساختن لباسی را برای شما آموختیم که شما را از ضرر کارزار شما نگاه دارد. پس آیا شما شکر کننده هستید؟ ولسلیمان الریح عاصفة تجری بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. و برای سلیمان باد تند را مسخر کردیم که به فرمان وی به سوی زمینی که در آن برکت نهادیم روان می شد و به هر چیز دانا بودیم. و من الشیاطین من یغوصون له و یعملون عملا دون ذلك و كنا لهم حافظین. و از دیوها گروه را مسخر ساختیم که برای وی غواصی می کردند و کاری غیر آن نیز می کردند و برای آنها نگه دارنده بودیم. و ایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر و انت ارحم الراحمین. و ایوب را یاد کن چون به پروردگار خویش با آن ندا کرد که مرا رنج رسیده است و تو مهربان ترینی مهربانانی. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. پس دعای او را قبول کردیم و آنچه را که از رنج با وی بود دور ساختیم و فرزندان او و مانند آنها را همراه آنها به او عطا کردیم که به سبب مهربانی از نزد ما بود و تا برای عبادت کنندگان پند بود.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. و اسماعیل و ادریس و ذوالکفل را یاد کن که همه از صبر کنندگان بودند. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. و آنها را در رحمت خود درآوردیم به درستی که آنها از نکوکاران بودند. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. و ذوالنون را یاد کن چون خشمناک رفت گمان کرد که بر وی تنگ نگیرم، پس تاریکی ها با آن ندا کرد که غیر تو هیچ خدای برحق نیست، پاکی تو راست، به درستی که من از ستمگران بودم. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. پس دعای او را قبول کردیم و او را از غم نجات دادیم، همچنین مؤمنان را نجات می دهیم. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. و زکریا را یاد کن چون به پروردگار خود ندا کرد ای پروردگار من، مرا تنها مگذار و تو بهترین وارثانی. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. پس دعای او را قبول کردیم و به او یحیی را بخشیدیم و زن او را برای او نیکو ساختیم، به درستی که این پیغمبران در نیکی ها شتاب می کردند و ما را به امید و خوف می خواندند و برای ما نیازمند بودند. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. و زن را یاد کن که شرمگاه خود را به عفت نگاه داشت، پس در آن از روح خود دمیدیم و او و پسر او را نشانه برای عالمیان ساختیم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. گفتم ای مردم، به درستی که این امت شما است، امت یکتا و من پروردگار شمایم، پس مرا عبادت کنید. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. این امتها کار خود را در میان خویش گسیخته کردند، همه به سوی ما باز کردندند. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. و هر کی کارهای شایسته به جا آورد و به او مؤمن باشد، پس سعی او را ناسپاسی نبود و همانا ما برای او می نویسیم.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. و بر اهل هر دهی که آن را هلاک کردیم محال است که باز کردند. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. تا وقتی که قید یجوج و مجوج گشوده شود و آنها از هر بلندی بشتابند. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. و وعده راست نزدیک برسد. پس ناگهان چنان باشد که چشمهای کافران بالا دوخته شوند. گویند وای بر ما، بدرستی که از این حال در غفلت بودیم بلکه ستمگر بودیم. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. بدرستی که شما و آنچه بجز خدا می پرستید آتش افروز دوزخ باشد، شما بر وی حاضر شوید. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. اگر اینها خدایان می بودند بر دوزخ حاضر نمی گشتند و همه آنها آنجا جاویدان باشند. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. آنها را آنجا ناله باشد و آنها آنجا هیچ نمیشنوند. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. همانا کسانی که برایشان از جانب ما از پیش نکویی مقرر شد از دوزخ دور کرده شوند. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. که آواز دوزخ را نشنوند و آنها در آنچه نفسشان خواهد جاویدانند. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. آن ترس بزرگ آنها را اندوهگین نسازد و فرشتگان آنها را پیش آیند گویند این همان روز است که به شما وعده داده می شد. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. روزی که آسمان را در پیچیم مانند پیچیدن تومار، وقتی نوشتن نامه ها چنان که آفرینش اول را آغاز کردیم آن را بازگردانیم. این وعده لازم بر ماست، همانا ما انجام دهنده این کاریم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. و به درستی که در زبور بعد از تورات نوشتیم
که بندگان شایسته ما وارثی زمین می شوند. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. به درستی که در آنچه گفته شد برای مردم عبادت پیشه کفایت است. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. و ما تو را نفرستادیم مگر از روی مهربانی بر عالمیان. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. بگو جز این نیست که به سوی من وحی فرستاده می شود که خدای شما خدای یکتا است. پس آیا شما گردن نهنده هستید؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. پس اگر روی بگردانند بگو شما را بر وجهی که همه برابر باشد خبردار ساختم و نمیدانم که آنچه وعده داده می شود نزدیک است یا دور. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. به درستی که خدا سخن آشکار را می داند و آنچه را می داند که پنهان می کند. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. و نمیدانم شاید آن برای شما آزمایش و بهره‌مندی تا مدت باشد. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. گفت ای پروردگار من براستی حکم کن و پروردگار ما بخشاینده است بر آنچه شما بیان میکنید از وی یاری طلب کرده می شود.